من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا. ای بنی آدم همانا ما فرستادیم نازل کردیم پیدا کردیم همه معناها علیکم بر شما نازل کردیم لباسا لباسی که یواری سوآتکم لباسی که می پوشد عورت شما را وریشن و لباسی که زینت شماست لباسی که زینت واقعا زینت انسان در لباسه حیوانات بدون لباسن لختند همه جایشون معلومه انسان وقتی که حیوان صفت باشه دوست داره اکثر بدنش لخت باشه وقتی که بهیمیت حیوانیت غالب بشه اما وقتی که انسانیت الله بیان فرموده اون ذاتی که آفریده اون ذاتی که همه چیز را میدوند اون ذات میگه زینت شما زیبایی شما در لباس است دو تا لباس خدا اینجا بیان فرموده یکی لباس ظاهری یکی لباس معنوی لباس ظاهری همینه که من میپوشم بدنم را میپوشه ستر عورت میکنه و دوم لباس تقوا لباسی که از سر تا پا به تن میکنیم یعنی همه جای ما تابع دستور الله و لباس التقوا ذلك خیر الله می فرماید لباس تقوا این بهتر است ذلك من آیات الله این مذکور این چی که الله بیان کرد هم لباس ظاهر هم لباس تقوا این از آیات الهی است لعلهم یذکرون شاید بنی آدم پند بگیرند ولی متاسفانه بنی آدم پند نمیگیرد امروز دنبال شیطان افتاد امروز دو تا تبلیغه خواهران هم در این جلسه قرآنی هستند بیشتر اونها گوش کنند چون که بیشتر تبلیغ برای لباس در بخش زنان است در بخش مردها مدل ها کمتر است اون قسمت مدل ها زیاده چون که خدای عزوجل هر دستوری که الله دار میده فرهنگ کفر کاملا تنظیم شده در مخالفت با اون دستور الله عزوجل مرد را مقداری آزادتر گذاشته با توجه به شرایط خاص مرد لذا مرد از نافش تا زانوها پوشیده بشه این لازم است این فرضه اگر بدنش سینهش ظاهر بشه اگر سرش ظاهر بشه زیاد مشکل نیست برای نمازش هم مشکل نیست اما زن را الله تعالی فرموده تمام زن زینتی هست یه زیبایی هست این حسن زن هرچی که ارزشمند باشه اون را در 7 تا بخچه می پوشند مخفیش میکنه زن ارزش داره که خدا بهش این بها را داده بعضی از تبلیغات میکنن به زنها که چرا زن اسیره اسیر لباسه اسیر حجابه چرا به این صورت تعبیر نمی کنند که زن گوهر ارزشمندی هست که باید مخفی باشد ارزشمنده هر جا خودش را ظاهر نکنه به معرض نمایش نگذاره و عروسک بازی همه نباشه لذا
دستور خدا برای زن لباس هست. اما ببین فرهنگ کفر نگم، فرهنگ شیطانی بگم، چون در رأس کار شیطانه. لباس آدم و حوا را هم در آورد، لباس فرزندان آدم و حوا را هم در میاره. هی تبلیغ میکنه، شب و روز از رسانه ها، از کانال ها، از شبکه ها، مدل هایی که در اون مدل حتی الامکان بدن ظاهر بشه. این مده، این پیشرفته، این ترقی هست. بلا تشبیه نصف سینه ها پیدا بشه، نصف پا پیدا بشه، هر چی که عریانی بیشتر بشه، این ترقی تره، مترقی تره، پیشرفته تره. ببین این فرهنگ اساس گذاری شده در جهت مخالفت 100% با آیات وحی، آیات کلام الله مجید. پس یک زن مسلمان باید تقلید نکنه، باید اون فرهنگ را با پشت پا بزنه. اون فرهنگی که در اون لباس تنگه، در اون لباس کوتاه است، در اون لباس چاکداره، چنان چاکی که بدن پیدا میشه، در اون لباسی که یقهش طوری تنظیم میشه که نصف سینه پیدا بشه. یه خواهر مؤمنه خیاطی نامه نوشته بود که به خواهران تذکر بدید، الان بیشتر میآیند به ما سفارش میدن، میگن طوری این یقه را تنظیم کنید که نصف سینه پیدا بشه. بلا نسبت، العیاذ بالله. این همون چیزی هست که شیطان میخواد. اگر کسی دنبالش بره اختیار داره، فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. ایمان میاره ایمان داشته باشه، نه کفر میکنه کفر کنه. خدا هم سوگند خورده لأن جهنم منکم اجمعین. لذا این چیزی هست که ما آگاه نیستیم، متوجه نیستیم و داریم تقلید میکنیم. زنان جامعه ما اونو میپسندند. چرا؟ حجاب را که واقعا حجاب اگر کسی فکرش فکر اسلامی بشه، زیبایی که در حجاب است، راحتی که در حجاب است، آرامشی که در حجاب است، در هیچ چی نیست. لذا الله می فرماید یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان. ای بنی آدم شما را در فتنه واقع نگرداند شیطان. ای لا یخدعنکم، شما را فریب ندهد. کما اخرج ابویکم من الجنه، همان گونه که پدر و مادرتان را بیرون کرد از بهشت. ینزع عنهما لباسهما، لباس آنها را از تن کشید. لیریهما سوآتهما، تاکه به آنها نشان بدهد عورتشان را. لذا شیطان شما را فریب ندهد. شما شیطان را نمی بینید، او شما را می بیند. این آزمایش الهی است. انه یراکم هو و قبیلو من حیث لا ترونهم. الله می فرماید همانا اون شیطان می بیند او و قبیلش، تمام دستش، تمام دستکش می بیند شما را من حیث لا ترونهم، از جایی که شما آنها را نمی بینید. انا جعلنا الشیاطین. اینجا الله تعالی نسخه نجات را بیان فرموده. نسخه نجات ایمان بالله است، نسخه نجات تمسک بالقرآن است، بحبل الله است. الله می فرماید انا جعلنا الشیاطین، همانا ما شیاطین را قرار دادیم اولیاء للذین لا یؤمنون، دوستان کسانی که ایمان نمی آورند. شیطان دوست غیر مؤمن است. کسی که ایمان به خدا داشته باشه شیطان دوست او نیست. الان ببین این غیر مؤمنان را، لباس هر ملتی را به یک شکلی لباسش را از تنش در میاره. ملت عرب ها هم حیادار بودند، بی حیا نبودند. همون زمان جاهلیت هم حیادار بودند، اما لباس اونها را چطور از تن بیرون میکرد؟ میگفت که این لباسی که توش گناه میکنی، با این لباس میخوای خانه خدا را طواف کنی، در بیار. این لباس آلوده هست،
صدها گناه کردی، این در بیار، لخت بیا طواف کن. این از راه عبادت وارد میشه. هر زمانی مطابق با فرهنگ اون زمان مردم را فریب میده. بلد است، مکار است. الله عزوجل از مکاریش در قرآن گفته، لذا خیلی مکار است، کید دارد، مکر دارد، توطئه دارد. امروز اگر ما را فریب میده، لباس ما را از تن در میاره، لباس ما را تنگ میکنه، لباس خواهر مسلمان را طوری تنگ که بدنش نمایان هست، طوری نازک که بدنش نمایان هست. خب امروز با مکر و توطئه شرایط زمان خود ما، چون مد هست، چون زیبایی در این هست، چون فلان هست، مردم تعریف میکنند. لذا نباید فریب شیطان را خورد. الله عزوجل 10 مرتبه، حداقل در 10 سوره بحث آفرینش آدم و عداوت شیطان را بیش از 10 سوره خدای عزوجل بیان کرده. خب یک جمعه کافی نبود، بار بار خدا ما را 10 بار تذکر میده. انسان، اولاد آدم، بنی آدم، ببین که بر حذر باشی، از شیطان بدور باش. لذا الله می فرماید درباره اونایی که ایمان نداشتن، به حرف شیطان کردن، و اذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا علیه آباءنا. هرگاه کار فاحشه انجام میدادن، گناهی، فاحشه چیه؟ تفسیر من الصفی گفته و هو طوافهم بالبیت عراتا. فاحشه یعنی لخت طواف کردن، و شرکهم، شرک آنها هم فاحشه است، گناه کبیره. و اذا فعلوا فاحشة، هرگاه کار گناهی انجام میدادند، چه شرک میکردند، چه طواف میکردند به صورت عریان، قالوا وجدنا علیها آباءنا. بهانهشون چی بود؟ میگفتن یافتیم بر این پدران ما را، والله امرنا بها، الله ما را امر کرده به این چیز. الله میفرماید بی انصافا، خدا امر نمی کند به کار بی عفتی و فحشا. قل ان الله لا یأمر بالفحشا، خداوند امر به فحشا نمی کند. اتقولون علی الله ما لا تعلمون، آیا بر خدا میگی اون چیزی که نمیدونی؟ بر خدا افترا. خدا به چی کارهایی دستور میده؟ قل امر ربی بالقسط، بگو رب من امر کرده مرا به انصاف. انصاف چیه؟ یکی هست ظلم، یکی هست انصاف. ببین بحث مشرکین مکه هست، سوره مکی هست. مشرکین مکه خیلی فساد داشتن، اما اینجا که 2 تا ذکر شده، یکی شرک، یکی لباس، بدون لباس طواف کردن. لذا در مقابل اینها میگه انصاف. شرک ظلمه، ان الشرک لظلم عظیم. انصاف توحیده. بالقسط را ابن عباس تفسیر کرده ای لا اله الا الله، لا اله، این انصافه. این انصافی که بغیر از خدا هیچ کسی را فریاد نزنی، هیچ کسی را عبادت نکنی. قل امر ربی بالقسط، رب من امر کرده به انصاف، به توحید، به لا اله الا الله. و اقیموا وجوهکم عند کل مسجد. عند کل مسجد، مسجد 2 معنا دارد، یکی مکان سجده، مثل همین که ما هستیم. اقیموا وجوهکم یعنی در هر مسجد چهره تان را راست برای ذات الله قرار بدی، غیر الله را نکن سجده. یا اینکه مسجد مصدر میمی هست، یعنی سجده کردن. به وقت هر سجده کردنی برای الله سجده کن، نه غیر الله را. میری قبر سجده میکنی، بت سجده میکنی، انسان را سجده میکنی. کلیپ های آمده در پاکستان، هندوستان، بعضی جهلا هستند میره انسان را سجده میکنن، بر پای یک انسان میفته و سجده میکند. الله میگه من سجده کن. ودعوه مخلصین له الدین. تنها سجده کافی نیست، دعا هم فقط از خدا بخواه. یا رب ادرکنی،
یا رب انصرنی، فقط رب را بخوان، غیر از رب از هیچ که کمک نخواه، از هیچ کس استمداد نطلب. اذا استعنت فاستعن بالله. محبوب خدا گفته هرگاه که خواستی استعانت بطلبی فقط و فقط از الله کمک بخواه. لذا الله می فرماید وادعوه مخلصین له الدین، فقط و فقط الله را بخوانید در حالی که خالص برای او دعا کنید، از او بخواهید. له الدین ای له الدعاء کما بدأکم تعودون. الله می فرماید همان گونه که ابتداء شما را پیدا کرده، ابتداء شما را الله خلق کرده، تعودون به طرف الله برمی گردید. پاسخگو باید باشی، جوابگو باید باشی. چرا هر جا که دلت میخواهد شرک میکنی، هوای نفست میگه؟ لذا باید برای پاسخگویی آمادگی داشته باشی. اما باز هم الله عزوجل میفرماید همه این جماعت گمراه نیست. فریقا هدا و فریقا حق علیهم الضلاله. گروهی هدا ای هداهم الله، گروهی از همین قریش مکه الله اونها را هدایت کرد، مؤمنان اصحاب رسول الله یاران. و فریقا حق علیهم الضلاله، و گروهی دیگر که بر آنها ضلالت ثابت شده، ای لازمتهم فلا یخرجون منها. ضلالت اونها را لازم است، از ضلالت خارج نمی شوند. اینها کیا هستند؟ انهم اتخذوا الشیاطین اولیاء من دون الله. اینها کسانی هستند که شیاطین را ولی خود، دوست خود، حامی خود گرفتن بغیر از الله. و یحسبون انهم مهتدون، و فکر میکنن که آنها بر هدایتند. یکی از راههای شیطان اینه که گاهی ما به راه گمراهی هستیم، راه شرک و بدعت هستیم، فکر میکنیم ما کار خوبی میکنیم. داره شرک میکنه، فکر میکنه داره عبادت میکنه. این خیلی خطرناک است. لذا الله عزوجل میفرماید که شما باید راه شیطان را رها کنید و راه رحمان بیایید. در پایان این بحث بازم الله میفرماید که زینت خودتون را به وقت هر سجده داشته باشید. ببینید مشرکین زینت را در می آوردن به وقت عبادت. زینت چیه؟ لباس. به وقت طواف در می آوردند. انسان باید در وقت عبادت زینتش را داشته باشد. یا بنی آدم، ای اولاد آدم، خذوا زینتکم عند کل مسجد. به وقت سجده، به وقت طواف، مسجد الحرام می رفتن طواف می کردن. زینت داشته باشید. برای ما مسلمانان هم لازم است که در وقت عبادت لباس داشته باشیم. اگر لباس به اندازه پوشیدن عورت نباشد، نماز انسان صحیح نمیشه. برای مرد اینه که از ناف تا زانو همراه با زانو پوشیده بشه. اگر ظاهر بشه نمازش درست نیست. برای زن لازم هست که از سر تا پا بغیر از دو کف دست و بغیر از قرص چهره بقیه بدن پوشیده بشه. اگر ظاهر بشه نمازش درست نیست. سرلخت نماز بخوند یا طور روسری را ببندد که 1/4 سر، که 1/4 زیاد حساب میشه، ظاهر بشه دیگه نمازش صحیح نمیشه. همچنین ببین یکی هست لباسی که ستر عورت ما بکنه، یکی هست لباس زینت، لباس زیبا. از نظر استحباب، این از نظر فرض بود که عرض کردم، از نظر استحباب به وقت عبادت بهترین لباس را بپوش. لباسی که با اون لباس
فقها اینطور فرق قائل شدند و بیان کردند. لباسی که با اون لباس جلوی مردم ظاهر نمیشه، خجالت میکشی پیش مردم بری، همه بهت میخندند. با اون لباس نماز خواندن هم گفتن کراهت داره، گرچه عورت را بپوشد فرض ادا میشه. با اون لباس نماز نخون، بلکه لباسی که جلوی، مثلا یک کسی هست که لباس کار داره، دیشب سوالی هم آمده بود، لباس کار داره، لباس کار، خب میرید مهمانی با اون لباس، میری جلوی مردم با اون لباس، لباسی که از بالا تا پایین همش گریس و روغنه، همهش نمیدونم که گل و سیمانه، مصالحه. خب بهتره که به وقت نماز با این لباس نماز نخونم، مگر در صورتی که حرج باشد، مشکل باشد. لذا با لباسی که انسان جلوی مردم ظاهر میشه، لباس زیبایش هست که هم ستر عورت بکنه هم زیبا باشه، با اون لباس سزاوار است که انسان نماز بخوند. لذا الله می فرماید یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، به نزد هر مسجد، به وقت هر سجده یا به وقت هر مسجد جای سجده، و کلوا واشربوا ولا تسرفوا، بخورید بنوشید اسراف نکنید. مردم جاهل بنابر وسوسه شیطان بسیاری از چیزهای پاک را و طیب را بر خود حلال قرار داده بودند. مثلا به وقت طواف لباس نمی پوشیدند و در وقت حج روغن و گوشت استفاده نمی کردند. اینهایی که می گفتند که به هر حال لذیذ هستند، بهتر هستند، می گفتند اینها در این ایام برای ما حرام هستند. البته یک گروهی از اهل یمن بودند که گوشت نمی خوردن، روغن نمی خوردن، می گفتن که نباید تلذذ کرد و نباید خوشگذرانی کرد، یه چیز خشکی، یه چیز بیکیفیت بخوریم. نه، نعمت خدا را بر خود حرام نکن، بخور، مصرف کن، اما ولا تسرفو، اسراف نکنید. انه لا يحب المسرفین، بدون شک الله عزوجل اسراف کنندگان را دوست ندارد. اسراف کنندگان یکی هست اسراف در مال، یکی هست اسراف در عمل. سوره مکی است، هر دو اسراف را شامل میشه. اسراف در مال اینه که انسان زیاده روی کنه، فضول خرجی بکنه، یا اینکه اسراف در مال اینه که مال را در راه گناه و معصیت مصرف بکنه، مال را برای صرف موسیقی، برای دهل، برای عرض کنم که انواع منکرات، این هم اسرافه. یا اینکه در راه شرک، در راه غیر الله، برای رونق کردن بازار شرک، اینا همه جزء اسراف است. انه لا يحب المسرفین، اگر به این معنا باشد، شرک باشد، معنیش اینه که خداوند مشرکین را دوست ندارد. و اگر به معنی اسراف باشد، در راه معصیت خرج کردن، خدای عزوجل کسانی را که خرج می کنند در راه معصیت دوست ندارد. قل من حرم زینة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. در آیات گذشته بعضی از رسومات مشرکین را خواندیم که اونها بر خود
رزق و نعمتهای خدای عزوجل را در بعضی از موارد حرام قرار میدادند و استفاده نمی کردند. به عنوان مثال در طواف لباس نمی پوشیدند و در اون ایام غذاهای مرغوب و غذاهای خوب مثل گوشت و روغن بعضی از اهل یمن استفاده نمی کردند، اینها را برای خود درست نمی دانستند. در این آیاتی که ما می خوانیم خدای عزوجل بیان می فرماید اون تحریماتی که غیر الله درست کرده، یعنی چیزهای پاک و پاکیزه هستند، حلال و طیب هستند، خدا حرام قرار نداده، دیگران اونها را بر خود حرام قرار میدهند. الله تعالی روی این نکته توبیخ می فرماید، سرزنش می فرماید، میگه چه کسی هست این جرأت را دارد که نعمتی که خدای تعالی حلال قرار داده اون حرام قرار بده. قل من حرم زینت الله، چه کسی هست که حرام قرار بدهد زینت الهی را، اون زینت و اون زیبایی ها و اون نعمتی که التي اخرج لعباده، اون زینتی که خدای تعالی برای بندگان خودش اونها را درست کرده و اونها را الله تعالی ایجاد فرموده. و الطیبات من الرزق، چه کسی هست که رزق طیب را و رزق حلال را حرام قرار بدهد. ببینید عزیزان، بسیاری از مردم هستند که ندانسته از روی نادانی مالهای پاکیزه را، نعمتهای طیب را بر خود حرام قرار میدهند و از خود در میارند، معلوم نیست که از کجا میارند، دلیلشون چی هست که رزق روزی پاک را و زینتها و زیبایی هایی که خدای عزوجل برای انسان مباح قرار داده اینها را حرام قرار میدهند. از این آیه معلوم میشه که هیچ احدی نمیتواند حلال خدا را حرام قرار بدهد. حتی اگر ما درباره یکی از رزق حلال ما بگوییم که بر من حرام هست و بر خود حرام بکنیم، واجب است، چون اشتباه بزرگی مرتکب شدیم، واجب است و لازم هست که از او مصرف بکنیم، بخوریم، و چون که بر خود حرام قرار دادیم این نوعی سوگند و قسم یاد میشه، کفاره قسم بدهیم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با وجود اون مقام بلند و مقام عظیمش نمی توانستند که حلال خدا را حرام قرار بدهند. سوره تحریم برای همین است. جریان عسل که آن حضرت صلی الله علیه و سلم عسل خوردند و بعضی از همسران گفتند که یه بویی می آید، شاید این عسل یک گیاه متعفن و بدبوی خورده، که آن حضرت بر خود حرام قرار داد. الله عزوجل در قرآن سرزنش کردند: یا ایها النبی لما تحرم ما احل الله، ای نبی من، ای پیامبر من، چرا شما حرام قرار میدی اونی که خدا حلال قرار داده؟ پس حلال خدا را حتی پیامبر که خلیفه و جانشین به حق خدای عزوجل است نمیتونه حرام قرار بده، چه برسد به یک انسانی. خیلی از انسانها هستند، افراد هستند، معلوم نیست روی چه دلیلی از نعمتهای خدا استفاده نمی کنند. خب بعضی وقتها ما از نظر مریضی مشکل داریم، دکتر پرهیز میده، خوبه، احتیاط بکنه، اما غذای خوب نمیخوره با وجودی که خدا داده، لباس خوب نمی پوشه، حتی نظافت هم نمی کند. بس افراد هستند که میگه همین ملنگی خوبه، یعنی نظافت را هم رعایت نمی کنند. اینها همه نعمت هایی هستند که الله به ما داده که استفاده بکنیم.
رسول مکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که من از دنیا چند چیز را میپسندم، یکی از اونها خوشبویی بود، عطر بود که آن حضرت همیشه میزدند، معطر بودند. آن حضرت مسواک چنان میزدند که 5 وقت نبود، به وقت نمازها فقط یا به وقت وضو. آن حضرت در هر حال میزدند، از خواب بلند میشدند میزدند، وضو میگرفتند میزدند، قبل از نماز میزدند، غذا میخوردند میزدند، حتی که شب میخواستم بخوابم میزدند. در آخرین لحظات آن حضرت با عمل مسواک از بس که روی نظافت آن حضرت عمل میکردند، پایبند بودند، میزدند. لذا بهترین نعمتها زیبنده بندگان مؤمن خدای عزوجل هست. چرا بندگان مؤمن بعضی ها از نعمتهای خوب استفاده نمی کنن؟ بله، اون چیزی که نامناسب است غفلت است، خدا فراموشی هست، تکبر هست، لباس زیبا بپوشد و تکبر بکند. اما وقتی که رسول الله درباره کبر صحبت فرمودند، یکی گفت، سوال کرد یا رسول الله که هر کسی از ما دوست داره لباس زیبایی بپوشد، کفش خوبی بپوشد، آیا این کبر است؟ فرمود نه، خداوند عزوجل خودش زیبا هست، زیبایی را دوست دارد. خدا دوست دارد که اثر نعمتش را بر بنده خودش ببیند. به بنده ای که نعمت داده، رزق داده، بنده اون رزق را، اون نعمت را استفاده بکند، استعمال بکند، الله ببیند، این را دوست دارد. ان الله جمیل یحب الجمال، الله زیباست، زیبایی را دوست دارد. ان الله یحب ان یرى اثر نعمته علی العبد، خدا دوست دارد که اثر نعمت را بر بنده ببیند. لذا این که بعضی میگویند که باید ژولیده بود و باید لباس ها نامنظم بود و باید که خورد و خوراک سختی و خوراک خوبی نبود و این را درویشی میدانند، این نیست، این خلاف سنت است. الله میفرماید قل من حرم زینت الله، بگو چه کسی هست که حرام قرار داده زینت الله را، التي اخرج لعباده، اون زینتی که خداوند برای بندگان خودش اونها را بیرون کرده، اونها را الله تعالی ایجاد فرموده. و الطیبات من الرزق، چه کسی هست که رزق طیب را، رزق پاکیزه را حرام قرار بدهد؟ خدا حرام قرار نداده. پس باید که از رزق و روزی الله عزوجل استفاده کرد، بهره گرفت، مگر اینکه جهالت باشد. مشرکین جهالت داشتن، میگفتن نباید لباس پوشید، نباید خوراک خوب خورد. قل هی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصة یوم القیامه. الله میفرماید این نعمت ها، این زینت و زیبایی برای مؤمنین هست در زندگی دنیا هم، چون در زندگی دنیا نعمت را خدا فقط به مؤمنین نداده، به مؤمنین هم داده، به غیر مؤمنین هم داده. اما در آخرت خالصة یوم القیامه، روز قیامت اینا خالص مال مؤمنین هستند. در دنیا مشترک، در دنیا هم مؤمن داره رزق، هم غیر مؤمن داره، هم کافر داره. هم مؤمن لباس خوب می پوشد، هم کافر می پوشد. هم مؤمن غذای خوب استفاده می کند، هم کافر. لذا الله می فرماید کسی حق ندارد که حلال ما را حرام قرار بده. كذلك نفصل الآیات لقوم یعلمون. الله می فرماید این گونه ما مفصل آیاتمون را بیان می کنیم برای قومی که بداند و بر اون عمل کند. اما اون چیزی که حرام است بی‌حیایی است، فواحش است، گناه است، معصیت. ببین رزق الله است، اما گاهی همین رزق منجر میشه که انسان کار بی‌حیایی بکند، گناه بکند، اون وقت این خطرناک میشه. لباس زینت انسان هست، اما لباس را طوری می پوشد، همون طوری که در جلسه دیروز عرض کردم، که بدنش نمایان هست، عورتش ظاهر هست، اون وقت این گناه هست، این فساد هست، این فاحشه هست.
لذا الله تعالی اینجا در رابطه با گناه و معصیت بیان می فرماید. اون اینه که خدا رزق خوب را، لباس خوب را حرام قرار نداده، گناه را حرام قرار داده. قل انما حرم ربی الفواحش، بگو جز این نیست که حرام قرار داده رب من فواحش را، کارهای بی حیایی را، اون کاری که باعث فساد میشه. ما ظهر منها و ما بطن، آنی که ظاهر باشد علنی باشد و آنی که مخفیانه باشد. ببین فساد است، چه علنی باشد، بعضی افراد با هم دیگه ارتباط میگیرند، نامحرم ها، علنی سر خیابان، در پارک ها، در جاهای عمومی، چه به صورت مخفیانه. باید نام برد که متوجه بشیم. ارتباط مخفیانه باشد، به وسیله پیامک باشد، از طریق فضای مجازی، واتساپ باشد، تلگرام باشد، هر وسیله‌ای باشد. ما بطن همینه، اونی که کسی نمی بیند ولی خدا می بیند، خدا خبر دارد. این الله عزوجل حرام قرار داده. و همچنین والاثم، و هر گناه را، اونا هم گناه هستند، گناهان خاص، اینجا گناهان عام. والبغی بغیر الحق، و همچنین ظلم را که ناحق بر کسی ظلم بکنید، این هم خدا قرار داده، حرام قرار داده. و مهمتر از همه و ان تشرکوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، اینکه شریک بگیرید به خداوند اون معبودان باطلی را که خداوند برای معبودیت اونها هیچ دلیلی نازل نکرده. ما لم ينزل به سلطانا. ببینید گناه از نظر اثرات، گناهان که اقسامشون زیاد هستند، اما گناهان از نظر اثرات سو بر 5 قسم هستند. یک، گناهی که اثر سوءش بر نسب انسان واقع میشه، گناهی که اثر بدش بر نسب انسان، نسبش خراب میشه. این گناه را الله تعالی در تعبیر فواحش بیان فرموده. انما حرم ربی الفواحش. وقتی که فاحشه باشد، فساد باشد، فرزندان حرام درست میشه، نسبها خراب میشه. دوم، گناهی که اثر سوءش بر عمل انسان هست. این گناه را الله عزوجل با اسم تعبیر فرموده که اسم بعضی ها اینجا تفسیر کردن، گفتن مراد شراب هست. شراب، مشروب، گناهی هست که بر عمل انسان تأثیر دارد، انسان را بد عمل می کند. چه بسا انسان ها هستند که به فساد و به زنا کشیده می شوند از مصرف کردن مشروب. عمل انسان را کلا خراب می کند، دل انسان را قسی می کند، سنگ می کند، چشم انسان را هیز می کند و انسان را بدترین اثرات را بر عمل، بر قلب و قالب، بر درون و بیرون شراب دارد. پس بعضی از گناهان هستند که بر اعمال انسان تأثیر گذار هستند، اون را الله تعالی به وسیله شراب و اسم اینجا تعبیر کردند. و بعضی دیگر از گناهان هستند که اثرش بر عزت انسان است و بعضی ها اثرش بر مال انسان هست و جان انسان هست. الله این را تعبیر کرد بر والبغی بغیر الحق. ظلم عزت انسان را هم میبرد. شخصیت هر چی بزرگ باشد، پادشاه باشد، وقتی که ظلم بکند از نظر مردم پشیزی هم ارزش ندارد. لذا
این گناه کسی که ظلم میکند از طریق ظلم هم مال خودش را اضافه میکنه، مال مردم را بالا میکشد. این گناه هم اثرش بر عزت انسان بی عزت میشه و مال انسان هم حرام میشه. و دیگه گناهی هست که بر روح و روان انسان اثر بد میگذارد و انسان را از نظر روح و روان به سوی بیعقلی و کودنی میبرد. این را الله تعالی تعبیر کرد به شرک، و ان تشرکوا بالله ما لم ينزل به سلطان. هر گناهی اثر خودش را دارد عزیزان. بعضی گناهان هستند انسان را بخیل میکنند، بعضی گناهان هستند انسان را سنگدل میکنند، بعضی گناهان هستند انسان را بدچشم میکنند. هر گناهی اثر منفی را دارد. اینجا انواع گناه ها را الله تعالی نام برد به خاطر اینکه اشاره بکند به انواع اثرات این گناهان. لذا الله می فرماید و ان تشرکوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، و اینکه شما شریک بگیرید به خداوند آن معبودانی که لم ينزل به سلطانا، الله عزوجل بر معبودیت اونها هیچ دلیلی قائم نکرده. و ان تقولوا علی الله ما لا تعلمون، و اینکه بر الله بگویید اون چی که نمیدانید، از روی گمان، از روی تخمین. بعضی از افراد هستند که نمیدونند و پشت سر الله بر خدای تعالی افترا میگن، العیاذ بالله، میگه خدا اینطور گفته. این گناه است، این که انسان نمیداند و چیزی را بگوید. ولکل امت اجل، اینجا یک شبهی هست، یک سوالی هست. این ولکل امت اجل اون سوال را جواب داده. اون سوال این است که پس خدا چرا این دشمنان خودش را عذاب نمیده؟ اینهایی که این همه فساد میکردند، شرک میکردند، زنا میکردند، لخت و عریان طواف میکردند و انواع مفاسد را داشتند، الله میفرماید ولکل امت اجل، برای هر گروهی ما مدتی تعیین کردیم. ببینید این آیه میتواند جواب بسیاری از سوالات شما را هم بده. شما هم گاهی سوال میکنید، بعضی از سرکشان دنیا را شما میبینید که چه جنایت هایی میکنند، تعجب میکنید، به زبان میگه خدا چطور اینها را عذاب نمیده؟ خدا چرا اینها را نمیگیره؟ اینهایی که بر انسانیت ظلم و ستم میکنند، اینهایی که هر چه دلشون میخواد انجام بده. بعضی جنایتکاران کوچک محلی هستند، بعضی جنایتکاران بزرگ عالمی هستند، بین المللی هستند. هر یکی میبینیم چند روز اسبش را میتازاند، یکی هست مال این را میخورد، اون یکی را تو سرش میزند، دیگری را خونش را میریزد، هر چه دلش میکند. ولی میبینیم که هنوز خوب است، صحیح سالم قبراق میگردد. گاهی ما با خود میگیم چرا خدا اینها را به عذاب گرفتار نمیکنه؟ چرا خداوند اینقدر صبر داره؟ یا بعضی جنایتکارهای بزرگ که در سطح بین المللی جنایت میکنند، هزاران انسان از دست اونها و با امضای اونها کشته میشوند، چرا خدا اینها را مؤاخذه نمی کند؟ الله اینجا جواب داده ولکل امت اجل، هر امتی مدتی دارد، هر گروهی مدتی دارد، زمانی دارد، زمان عذاب فرا می رسد. ما عجله داریم، الله عجله ندارد. دنیا که دار عذاب نیست، خدا دنیا را درست نکرده که فقط تو دنیا عذاب بده. بعضی وقت گوشمالی میده، اما الله می فرما اون اجل که بیاد، اون وقت یک لحظه نه تقدیم نه تأخیر. فاذا جاء اجلهم، زمانی که اجلشان فرا برسد، لا یستأخرون لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون، یک لحظه تأخیر نمی کنند و یک لحظه از مدتشون، از زمانشون تقدیم هم نمیشه. یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی،
بعد از این الله تعالی همه اولاد آدم را خطاب قرار میده که وظیفه شما در قبال رسول، در قبال داعیان حق، در مقابل اونهایی که شما را به سوی الله فرا میخوانند چیه؟ الله می فرماید یا بنی آدم، ای فرزندان و اولاد آدم، اما یأتینکم رسول منکم، اگر پیش شما آمد پیامبرانی، رسولی که منکم از شما بودند، معلوم میشه که تمام رسول خدا بشر بودند، از جنس خود ما بودند. منکم یعنی من جنسکم، از جنس شما بودند. یقصون علیکم آیاتی، آنانی که آمدند تعریف میکردند، قصه میکردند برای شما آیات من را، یعنی بیان میکردند. وظیفه شما چیه؟ فمن اتقا و اصلح. خب انسان همیشه در مقابل داعی حق دو قسم است، یا اینکه میپذیرد یا انکار میکند. الله میفرماید فمن اتقا و اصلح، هر کسی از خدا ترسید. تقوا با اعتقاد انسان کار داره و اصلح، اصلاح با عمل انسان کار داره. تقوا پس بنویسی اعتقادی، اصلح بنویسی عملی. کسی در درون بترسد و عمل خودش را اصلاح بکند. فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون، بر آنان خوفی نیست، آنان از وضعیت فعلی نترسند، عذاب برای اونها نیست و درباره آینده خودشون هم حزین و غمگین نباشند. اما کسانی که تکذیب میکنند، والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها، کسانی که تکذیب میکنند آیات ما را و تکبر میکنند از آن آیات، خودشون را بزرگتر از آیات میدانند. اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، اینها اهل جهنم هستند، اهل آتش هستند، همیشه در آن آتش ماندگارند. فمن اظلم ممن افترى علی الله کذبا او کذب بآیاته. در این آیات خدای عزوجل بسیاری از انسانها را که بر خدا افترا میگویند، اینها فقط در زمان قدیم نبودند. وقتی که این آیات را ما بخوانیم، مفسرین میگویند درباره یهودی ها هست و مسیحی ها هست و مشرکان مکه که یهود بر خدا افترا میگفتند عزیر فرزند خداست و مشرکین میگفتند ملائکه دختران خدا هستند، مسیحیان میگفتند عیسی فرزند خداست. اینا دروغ هایی که درست کردند. اما در زمان ما، در عصر ما هم هست. در عصر ما شاید جرأت نکنند بگویند که فلان فرزند خداست. اونا هم که میگفتن فرزند خدا، میدونستن که فرزند به معنای اینکه از خداوند العیاذ بالله زاییده شده نیست. فرزند خدا یعنی نائب خدا. معمولا فرزند ما انسان ها نائبان ما میشوند در مغازه، در کشاورزی، در دامداری. انسان وقتی که ضعیفتر میشه همه کارها را دیگه فرزند انجام میده، نیابت میکنه. فرزند یعنی نائب، یعنی جانشین. اونها که میگفتند عیسی فرزند خداست یعنی نائبه، میدونستن عیسی از مریم متولد شده. نائب است به این معنی که هر کاری که خدا داشته باشد این انجام میده. عزیر نائب هست، هر کاری که خدا بگوید این انجام میده. پس بیا که عزیر را بخوانیم، عیسی را فریاد بزنیم. در عصر ما هم همین طوره. خیلی ها هستند که برای خدا نائب درست کردند. میگویند که این دوستان خدا، صالحین، اولیاء، پیامبران، امامان، اینها را خداوند اختیاراتی داده، نیابت داده، لذا هر چی که میخوای از اینها بخواهید، اینها مشکل شما را حل میکنند. فرقی نمی کند، همون داستان هست. لذا الله می فرماید فمن اظلم ممن افترى علی الله کذبا او کذب بآیاته، چه کسی ظالم تر است از اون انسانی که افترا می گوید بر الله،
یا تکذیب میکند آیات خدا را، اولئک ینالهم نصیبهم من الکتاب، به اینها میرسد نصیبشان از کتاب، یعنی در دنیا از نامه اعمال، هر چی که یا از آن چیزی که برایشون فیصله شده مکتوب شده در لوح محفوظ، سهمشون را در دنیا میبرند. یعنی اگر خیری دارن، لذتی دارن، شیرینی دارن، در همین دنیا میبرند، در آخرت برای اینها عذاب است. حتی اذا جاءتهم رسلنا یتوفونهم، از اینجا دیگه عذاب شروع میشه. حتی که وقتی بیاید پیش اینها فرستادگان ما که اونها را وفات بدن. ببینید اینجا آمده رسولنا، رسول جمع رسول است. رسول یک فرستاده را میگن، رسول فرستادگان. از اینجا معلوم میشه که فرشتگانی که روح انسان را قبض میکنند یک فرشته نیست، هزاران و میلیون ها فرشته هستند. گاهی شما سوال میکنید چطور در یه لحظه واحد صدها انسان اینجا میمیرند، در شهرهای دیگه میمیرند، در اروپا میمیرند، در آمریکا میمیرند. اسرائیل چطور روح همه را قبض میکند؟ برای همه اسرائیل نیست. اسرائیل فرماندهی را به دست دارد. برای هر انسانی ملکی تعیین میشه، برای هر انسان فرشته‌ای. قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، روح شما را میگیرد اون ملک موتی که برای شما تعیین شده، برای شما الله تعالی اون را به او سپرده. اینها همه تحت فرماندهی اسرائیل هستند، همه ملک الموت هستند. اصل ملک الموت اسرائیل هست. پس از اینجا که صیغه جمع آمده معلوم میشه فرشتگان زیادی هستند، عددشون را الله بهتر میداند. لذا الله می فرماید حتی اذا جاءتهم رسلنا یتوفونهم، حتی که پیش این مشرکان می آیند رسول ما، فرستادگان ما، اون فرشته هایی که ما برای قبض روح فرستادیم، یتوفونهم که روحشان را بگیرند. قالوا اینما کنتم تدعون من دون الله، از اینجا توبیخ شروع میشه، از اینجا سرزنش شروع میشه. میگویند به اینهایی که غیر خدا را میخواندند، از غیر خدا استمداد میکردند، از عیسی و عزیر، از پیامبران و اولیاء، صالحین، امامان، اونها را میگه اینما کنتم تدعون من دون الله، کجا هستند اونهایی که شما اونها را غیر از خدا میخواندید، اونها را فریاد میزدید، از اونها استمداد میطلبید، بگیم بیایم به کمک شما. قالوا ضلوا عنا، میگن گم شدند اونها از کمک ما، از یاری و نصرت ما اونها ناپدید شدند. و شهدوا علی انفسهم انهم كانوا کافرین، الله می فرماید این انسان ها بر خود گواهی می دهند که ما کافر بودیم، واقعا کفر کردیم، واقعا به خدا شریک قرار دادیم در کنار خدا. بعد از این در دنیا وقتی که روحشان را میگیرند، بعدا روحشان را میگیرند و اینها را الله عزوجل میفرماید میبرند به طرف همکیشهای اونها، هم مذهبای اونها، مثل اینها اهل شرک بودند. قالت ادخلوا فی امم قد خلت من قبلكم، الله می فرماید به آنها میگویند ادخلوا، داخل بشید، فی امم، فی بمعنی مع امم، همراه با اون امت هایی که قد خلت من قبلكم من الجن والانس فی النار، قبل از شما بودند از جنات و از انسان ها در آتش، شما هم برید در آتش با اونها همراه بشید. همه را میبرند در آتش. الله می فرماید هرگاه یک گروهی داخل میشه، اونایی که از قبل تو آتش هستن اینها را لعنت میکنن، نفرین میکنن، نفرین بر شما، شما هم مثل ما شرک کردید. از یک دیگه بیزارند. در دنیا برعکس همه چیز. الله حفاظت بکنه. بعضی افراد که در دنیا به زندان میفتند، زندانی که تازه میره بقیه زندانیا باش همدردی میکنه، یک مقدار سبک میشه، میگه ناراحت نباش، میگذرد.
آخر با هم رفیق میشن، دوست میشن. بعضی افراد دیدیم که از زندان همراه هستند و دوست شدند، بعدن که آزاد شدند دوستیشون خیلی ثابت مانده، خیلی با هم دیگه همدردی میکنن، اونجا در اون سختی به درد هم میخورند. ولی اونجا این خبرها نیست، اونجا برعکسه. اونجا الله میفرماید هر گروهی که وارد جهنم میشه الله حفاظت کنه. کلما دخلت امت لعنت اختها، هرگاه که یک گروهی داخل میشه لعنت میکند اختها، یعنی هم کیشهای خودش را هم مثلهای خودش را. حتی اذا ادارکوا فیها جمیعا، حتی وقتی که می افتند در آن جهنم همگی، همه می افتند. قالت اخراهم لاولاهم، میگویند اخرى یعنی اونهایی که تابع بودند، لاولاهم برای اونهایی که متبوع بودند. یعنی این خادم ها و مرید ها و کوچک کوچک ها به رؤسای خودشون میگویند. رؤسا کیا هستند؟ اونهایی که اینها را گمراه کردند، اونهایی که اینها را به سوی شرک تشویق کردند، اونهایی که ما به تعبیر امروزی میگیم در قدیم جنات و انسانها مردم را تشویق میکردند بیایید به سوی غیر الله پرستی، بیایید بت بپرستید، بیایید قبر بپرستید. امروز هستند در شبکه ها، در کانال های مجازی افرادی که انسانها را دعوت میدهند. بعضیا به سوی مسیحیت دعوت میدن، میگه بیا عیسی مسیح مشکلت را حل میکنه. خیلی از مسلمانان جاهل بیخبر از دین به اون سمت و سو میروند. بعضیا هستند که به سوی شرک ها دیگه دعوت میکنن، بیایید در فلان جا مشکلتون حل میشه. تبلیغات هست، اگر چشم نداری چشمت بینا میشه، اگر فلج هستی خوب میشی، اگر هر مشکلی داری هر حاجتی داری بیا اونجا فقط این کار را بکن. اینها که دعوت میدن دعوتگران، اینها اولا هستند، اینها متبوعند، اینها رئیسند. اون مرؤوس ها، اون تابعین، اون خادمین، اون کسانی که به عنوان مرید بودند و حرف شنوی داشتند، اونهایی که گوسفندای خودشون را میکشتند، شترهای خودشون را میکشتند، همه چیز را در راه اینها فدا میکردند، اونها اونجا شکایت میکنن بر علیه رئیس ها. چی میگن؟ قالت اخراهم لاولاهم، میگوین تابعین به متبوعین، ربنا هؤلاء اضلونا، بر اله این گروه این جماعت ما را گمراه کرد، فآتهم عذابا ضعفا من النار، به اینها 2 برابر عذاب بده، 2 برابر اینها را بسوزان که اینها ما را گمراه کردند. جواب ربانی الله جواب میده، قال لكل ضعف، برای هر یکی از شما 2 برابر و چند برابر است عذاب، ولكن لا تعلمون، اما شما نمیدانستید، ابتدا نمیدانستید که همه شما مثل هم عذاب میبینید. الله میگوید شما هم شرک کردید، اونا هم شما را به شرک وادار کردن، همه چند برابر عذاب میبینید. وقالت اولاهم لاخراهم، اما اکنون رؤسای شرک، رؤسای کفر، کسانی که در رأس بودند، کسانی که خودشون را کار میدانستند و مغز متفکر میدانستند و به سوی شرک مردم را راهنمایی میکردند. وقالت اولاهم لاخراهم، اولا به اخرى میگویم، به تابعین میگویم، به مریدان میگویم، فما کان لکم علینا من فضل، شما بر ما هیچ فضیلتی ندارید، ما و شما مثل هم هستیم، از نظر تخفیف عذاب شما کمتر عذاب ببینیم، ما 2 برابر نه، همه مثل هم عذاب میبینیم. فذوقوا العذاب بما کنتم تکسبون، بچشید این عذاب را به سبب اینکه کسب کردید در دنیا. در دنیا چه اعمالی کسب کردید، چه کردید، این عذاب را الان بچشید. از اینجا تا اینجا مکالمه تابع و متبوع هست. از این آیه به بعد الله عزوجل احوال آخرت را برای ما به ترسیم می کشد، به تصویر می کشد. یک سیری هست، سیری هست که انسان را الله تعالی در آیات نشان میده، هم
جهنم را می‌بیند، هم بهشت را می‌بیند، هم اعراف را می‌بیند. این سوره که اعراف نامگذاری شده و نام این سوره اعراف است چون اعراف جایی هست بین جهنم و بهشت. ذکر اعراف آمده، اون را الله تعالی اینجا ذکر می‌کند. اما قبل از اون الله تعالی اونهایی که از بهشت خدا محرومند اونها را میگه. اونها کی هستند؟ ان الذين كذبوا بآیاتنا، بدون شک کسانی که تکذیب میکنند آیات ما را. منظور از آیات، آیاتی که بر اصول دین دلالت میکنند، مثلا توحید، رسالت رسول الله، قیامت، اینا اصول دین هستند. هر که اینها را انکار بکند کفره. اول خدا را انسان باید به یگانگی بپذیرد که خدا یگانه هست، هیچ شریکی در ذات و صفات ندارد. دوم، اصل دوم، محمد صلی الله علیه و سلم رسول و فرستاده خداست. سوم اینکه قیامت برپا میشه، همه ما برای حساب و کتاب برمیخیزیم، بلند میشیم. این سه اصل را که قبول کردیم میشیم مؤمن. یکی را اگر کسی قبول نکند اون کافر است. تکذیب آیات اونها هستند. ان الذين كذبوا بآیاتنا واستكبروا عنها، و تکبر میکند از آن آیات. لا تفتح لهم ابواب السماء، برای این کافران درهای آسمان باز نمیشه. درهای آسمان مگه برای شما باز میشه که برای اونها باز نمیشه؟ بله، برای مؤمنان باز میشه. این اشاره به جریانی هست که بعد از موت ما مشاهده میکنیم. در حدیث شریف آمده که وقتی که انسان میمیرد، انسان صالحی باشد، انسان مؤمنی باشد، فرشتگان روحش را میگیرند، در پارچه نرمی، در پارچه ابریشمی قرار میدن، میبرن به طرف آسمان. اونجا وقتی که به آسمان میرسند در میزنند، میگویند کی هست؟ میگویند که فلان ابن فلان هست. خب فرشتگان پروندهش را دارند، پرونده ها به دست اونها هست. میگویند که مرحبا به فلان ابن فلان، خوش آمد میگویند، مرحبا میگویند، خیر مقدم میگویند و هر جا از این انسان استقبال میشه. این روحش میره آسمان دوم، آسمان سوم، آسمان چهارم تا هفتم به بالا میرود. در آسمان بالای آسمان هفتم که شما قبلا خواندید اونجا علیین هست. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، نامه اعمال ابرار و روح ابرار اونجا میره در علیین قرار میگیرد. اونجا الله عزوجل در یک کالبدی که درباره شهدا آمده، شهدا در کالبد سبزرنگی، مرغ سبزرنگی روحشان میره قرار میگیرد و روزها در باغات بهشت میره میگردند و عیش میکنند. بقیه انسان ها بر اساس مراتب خودشون در اونجا جای دارند. پس ببینید گشودن درهای آسمان به این معنا. اما آمده که وقتی که انسان کافری باشد، فاسقی باشد، فاجری باشد، بد باشد، انسانی باشد که باید به عذاب گرفتار بشه، وقتی که فرشتگان با یک خشونت و با یک تندی او را میبرند، اونجا میگویند که کی هست؟ میگویند که فلان ابن فلان است. میگه در برش باز نمیشه، نفرینش میکنن، لعنش میکنن. فرشتگان بر میگردن زیر زمین ها به سجین میبرند. سجین زندانی هست و جایی هست که کتاب و نامه اعمال فجار اونجاست. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین. پس از این حدیث که من مختصرش را خدمت شما خواندم متوجه شدید که در باز شدن آسمان یعنی چه. الله می فرماید کسانی که آیات ما را تکذیب می کنند یا کسانی که تکبر می کنند، لا تفتح لهم ابواب السماء، اینها برای اینها درهای آسمان باز نمیشه، چون درهای آسمان به سوی بهشت گشوده میشه، باز نمیشه. ولا يدخلون الجنه، مقصود این است
الله می فرماید وارد بهشت نمی شوند حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، حتی که شتر بره در سوراخ سوزن. سوراخ سوزن چقدر هست؟ خیلی کوچیکه که شما اون نخ باریک را هم 10 بار میزنید تا بتونید داخل ببرید. لذا این سوراخ کوچک سوزن آیا ممکن هست شتری از تو این رد بشه؟ ممکن نیست. همونطور که ممکن نیست ورود اونها، مثالی هست الله ذکر کرده، ورود اونها به بهشت ممکن نیست. و کذالک نجزی المجرمین، الله می فرماید ما مجرمین را اینگونه به کیفر اعمالشون میرسانیم، جزایشون میدیم. کجا میکنن این مجرمین؟ چه کار میکنن؟ چه میشه برای اونها؟ الله می فرماید لهم من جهنم مهاد، برای اونها از جهنم یعنی از آتش رخت خواب هست. منظور اینه که پایین هم آتش، و من فوقهم غواش، از بالا هم لحافی هست از آتش، از جهنم، از جنس جهنم، یعنی زیر دست و پایش هم آتش، بالای بدنش هم آتش. کنایه از این است که از هر طرف این انسان بدبخت کافر را آتش محاصره کرده. و کذالک نجزی الظالمین، الله می فرماید ما ظالمین و مشرکین را این گونه پاداش میدیم، به کیفر اعمالشون میرسانیم. خب این مال ظالمین هست، مال کافرینه، مال مشرکینه، مال مجرمینه. اما شما مؤمنین انشاءالله، والذین آمنوا وعملوا الصالحات، بشارت کسانی که ایمان دارند، ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند. فقط ایمان کافی نیست. هر جا در قرآن نگاه کن خداوند وقتی که مژده بهشت میده، در کنار ایمان عمل صالح لازمه، نماز لازمه، روزه لازمه، حج و زکات لازمه، نیکی کردن با بندگان خدا نسبت به خدا، همه طاعات و عبادات لازمه. الله می فرماید لا نکلف نفسا الا وسعها، این در وسط جمله معترضه، شاید فکر کنی که خیلی سخت عمل کردن. الله می فرماید نه، به اندازه توانت بکن. ما هیچ انسانی را مکلف نمی کنیم مگر به اندازه وسعش، به اندازه توانش. خدای عزوجل از توان ما بیشتر نخواسته. خدای تعالی اگر میگفت در سال 6 ماه روزه بگیرید، اون وقت میدونستیم که قدر این ماه چی هست. الله تعالی مثل ابتدا که فرض شد، اگر دستور میداد روز 50 بار نماز بخوانید، اون وقت قدر این 5 وقت را میدونستیم. لذا الله از توان بیشتر ما را مکلف نکرده. این اندازه که الله الان مشروع کرده، اگر انسان این اندازه انجام نده، پس این انسان واقعا لاابالی هست، نسبت به خدا و نسبت به دستورات خدا توجه ندارد. لذا الله در میان به صورت جمله معترضه همین می فرماید که ای بندگان لا نکلف نفسا الا وسعها، ما هیچ نفسی را از توانش بیشتر مکلفش نمی کنیم. هر چی که توان داری، واجبات و فرائض را انجام بده، اینا که لازم هستند. فرائض و واجبات را انجام بده، بیشتر از این از نوافل هر چی که توفیق داری، هر چی که رب به توان داده انجام بده. اگر انجام دادی، ایمان داشتی، عمل صالح داشتی، الله می فرماید اولئک اصحاب الجنه هم فیها خالدون، اینها اصحاب بهشت هستند، همیشه در بهشت ماندگارند. برای 1 سال و 2 سال و 4 سال نه، همیشه ابدالآباد. بهشت که میرن چه نعمت هایی هست. اولا نعمت روحانی، خوشی، شادی، این از همه بهتر است. نسبت به همدیگر حقد و کینه ندارند. اونجا حسد نیست، اونجا دشمنی و بغض نیست. ببینید در دنیا ما که میبینیم، خود ما باش مواجه هستیم. بعضی از انسان ها هستند که الله بهشون نعمت مادی داده،
همه امکانات رفاهی دارند، هیچ کمی توش زندگیشون ندارند، اما از نظر روحی روانی مشکل دارن، خوش نیستند، خواب ندارن، با قرص خواب میرند. لذا اولین نعمت اینه که اونجا انسان خوشحاله، بی غمه، بی فکره. این که انسان غم داشته نباشه این بزرگترین نعمت است. و دیگه اینکه بعضی وقتا در دنیا انسان ها با هم دیگه کدورت دارن، اختلاف دارن، رنجش دارن، تا که او را میبینی زندگی به کام تلخ میشه، تا که انسان رقیبش را، حریفش را، دشمنش را، حسودش را ببیند همه چیز برایش ناگوار میشه، تمنا میکند او را میتونست حذف کنه، از بین ببره. گاهی در همین حسرت انسانها خودشون را از بین میبرند، همش حسادت، همش بغض، همش کینه، همش از همدیگه بر علیه همدیگه عرض کنم که دندان تیز کردن. لذا این عیش چه عیشی هست، چه زندگی هست؟ الله می فرماید اینها اونجا نیست. هر چی که اونجا شما با هم بغض داشته باشید، کینه اگر در دنیا داشته باشید، به محض اینکه به بهشت برید خداوند اول کینه ها را برمیدارد. دلها مثل آینه با هم صاف و شفاف میشه، محبت پیدا میکند. لذا الله می فرماید و نزعنا ما فی صدورهم من غل، دور میکنیم آنچه که در سینه هایشان هستند، من غل، از حقد، از کینه، از بغض. هر بغضی که دارند اول اینها پاک میشه، با هم دیگه چنان خوب، چنان صمیمی که نگو. اینجا بعضی ها هستند که با هم دیگه به ظاهر صمیمی اند، تو دل دشمن هم دیگه هستند، میخواند هم دیگر را از بین ببرند. اونجا نه، اونجا همه چیز حله. تجری من تحتهم الانهار، الله می فرماید از زیر درختان و کاخها و قصرهایی که اونها دارند نهرها جاری هست. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا، از بس که خوشحالند، از بس که مسرورند، میگویند الحمد لله الذي، تمام مدح و ستایش برای اللهی که هدانا لهذا، ما را به این بهشت هدایت کرد، ما را به سوی بهشت راهنمایی کرد. ما در دنیا راهی را برگزیدیم که به بهشت منتهی می شد. و ما كنا لنهتدی لولا ان هدانا الله، اگر الله ما را هدایت نمی کرد ما خود هدایت نمی شدیم، ما خود به اینجا نمی رسیدیم. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، واقعا پیام آوران رب به حق آمدند. اون چی که پیامبران گفتند، اون چی که دعوتگران گفتند، اون چی که مصلحان گفتند، امروز ثابت شد که حق بود، راست بود. بعداً اینها وقتی که این حمد و ثنا را میخوانند، این خوشی را اظهار میکنند، از سوی خدای عزوجل ندا داده میشه به وسیله فرشتگان. فرشتگان به اونها چی میگن؟ و نودو ان تلکم الجنه، ندا میشوند که این آن بهشتی هست که اورثتموها، شما وارث آن قرار گرفتید، بما کنتم تعملون، به سبب آنکه شما عمل کردید. ببین اولا کلمه اورثتموها بیانگر این هست که بهشت جای اصلی ماست انشاءالله، چون انسان وارث چیزی میشه که مال خودش باشه، مال پدرش باشه. بهشت را الله به پدر ما، به آدم علیه السلام داد. بعدا ما به خاطر دشمنی ابلیس محروم شدیم، مجدد الله ما را وارث میگرداند، به شرط اینکه در دنیا از ابلیس فاصله بگیریم، قهر بکنیم. این نکته اول. نکته دوم فرمود بما کنتم تعملون، به سبب عمل کرد شما.
اینجا مفسرین ما نوشتن این سبب ظاهری است، سبب حقیقی نیست. سبب حقیقی رفتن ما به بهشت از روی احادیث و آیات فضل الله و عنایات خاص الله است. به همین خاطر رسول مکرم صلی الله علیه وسلم فرمود همیشه از خدا فضلش را بخواهید و بدون فضل خدا شما تحت پوشش رحمت خدا قرار نمیگیرید. به این دو رکعت خودتون مغرور نباشید. معنیش اینه، آن حضرت کلماتش این نیست، این تعبیر مال بنده بود، با حدیث خلط نشه. معنیش اینه که به این دو رکعتی که میخوانید، دو روزه‌ای که میگیرید، به این مغرور نباشید. اصل اگر شما را خدا ببخشد به خاطر فضل است. صحابه پرسیدن یا رسول الله شما هم همچنین؟ فرمود من هم همچنین، من هم با فضل الله عزوجل به هر جایگاهی که برسم میرسم. پس گاهی الله تعالی میفرماید که بما کنتم تعملون، مفسران ما می‌نویسند سبب ظاهری، اعمال ما سبب ظاهری هست. یه داستانی هست، داستان عابد که وقت نیست من داستان را بگم، خلاصش اینه که 500 سال عبادت کرده. بعد از 500 سال وقتی که میره خدا بهش میگه برو من تو را با فضلم بخشیدم. این در دلش میاد این عابد که من 500 سالم پس چی شد؟ خدا با فضلش منو بخشید. این همه سجده ای که من داشتم چی شد؟ الله تعالی میخواد تفهیمش بکنه که اون 500 سال در مقابل چیه. میگه الله میفرماید اینا ببرید در یک فاصله چند فرسخی جهنم، اونجایی که تمام بدن انسان خشک میشه، گلو خشک میشه، اونجا این عابد دنبال یک لیوان آب هست. لیوانی فرشته از غیب میگه این لیوان آب من دارم. به چقدر میدی؟ میگه این لیوان قیمت داره. چقدر میدی؟ میگه به 500 سال عبادت. یک لیوان را میگیره به 500 سال عبادت معامله میکنه. بعدا خدای عزوجل دوباره او را میخوانه، میگه که چی داری؟ میگه چیزی خدای ندارم. تفهیم میشه نه که شما این عبادتی که کردید تمام عمرتون عبادت بکنید، در مقابل یک نعمت خدا نمیتونی شما حق عبادت را به جا بیاورید. شب و روز سجده کنید، فقط همین چشمی که الله داده همین را هم شما نمیتونید جوابگو باشید. پس بما کنتم تعملون، اعمال ما باعث جلب رضایت مولا میشه، بعدا رب به ما فضل میکند. بله اورثتموها بما کنتم تعملون. الان خدای تعالی مکالمه اهل بهشت و اهل جهنم را با هم سخن میگویند، این را برای ما تعریف میکند. الله میفرماید و نادى اصحاب الجنة اصحاب النار، اهل بهشت صدا میزنند اهل جهنم را، بهشون میگویند ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، این که ما یافتیم آنچه که وعده کرده بود رب با ما حق یافتیم. فهل وجدتم ما وعد ربکم حقا، آیا شما هم آنچه که الله با شما وعده کرده بود یافتید؟ حق یافتید؟ شما را در دنیا انبیا دعوتگران میگفتند با این اعمال به جهنم میرید، به آتش میرید، باور نکردید، الان به اونجا رسیدید یا نه؟ قالوا نعم، میگویند بله همونطوری که شما میگید. فاذن مؤذن بینهم، الله میفرماید یک مؤذنی، یک اعلام کننده اعلام میکند بین آنها، لعنت الله علی الظالمین، لعنت خدا بر ظالمین. یعنی ظالمین، منظور از ظالمین اینجا گفتم مفسرین مشرکین از رحمت خدا بدور، هیچ اثری از رحمت نمی بینن. شرک انسان را خیلی محروم می کند. گناهان دیگه هنوز ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء، برای هر کسی بخواد هر گناهی را می بخشد، اما شرک را الله نمی بخشد. لذا ظالمین مشرکین هستند.
این اعلام کننده کی هست؟ بعضی مفسران گفتن این اسرافیل است، چون اعلام وظیفه او هست. بعضی نوشتن جبرائیل است، بعضی گفتن فرشته دیگه هست. علی ای حال اعلامی میشه که از این به بعد بدونید ظالمین مشرکان انتظار داشته نباشه، انتظار رحمت. لعنت الله علی الظالمین، اونا از رحمت بدورند. ظالمین کی هستند؟ الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، آنهایی که باز می داشتند از راه الله. ببینید ظالمین همین هایی هستند که از طریق تبلیغات سوء مردم را گمراه می کنند، مردم را به سوی شرک، به سوی غیر الله پرستی، به سوی قبر پرستی فرا می خوانند. آنهایی که یصدون عن سبیل الله، علامه آلوسی گفته یعنی یمنعون الناس عن دین الله، مردم را از دین خدا باز می دارند. بالنهی عنه و ادخال الشبه فی دلائله، شبهات در دلائل دین ایجاد می کنند، شک و شکوک ایجاد می کنند. اینها هستند ظالمین. و یبغونها عوجا، و در دین خدا کجی می طلبند، انحراف می طلبند، می خواهند که انحراف بیاد، مردم از صراط مستقیم به انحراف کشیده بشند. و هم بالآخرة کافرون، وصف سوم نسبت به آخرت هم منکرند. اینها را دیگه میگویند که از رحمت خدا بدور هیچ امیدی داشته نباشید. اما یک گروه دیگه هست، این گروه را میگه اصحاب اعراف. اعراف جایی هست، پرده‌ای هست یا دیواری هست بین جهنم و بین بهشت، جنت خدا. چنانچه ابن عباس میگه، قول ابن عباس هم همینه، قول بقیه مفسران، امام رازی گفته الذي عليه الاکثر ان المراد من الاعراف، اونی که اکثر علما بر اون عقیده دارن اینه که مراد از اعراف اعالی ذلك السور المضروب بین الجنة والنار، بر یک سکوی بلند و بالایی که دیواری هست بین بهشت و جهنم، اونجا قرار دارن. یک خلق عظیمی بلا تکلیف اونجا هستند، هم اهل بهشت را میبینند هم جهنمی ها را میبینند. اونجا اونها قرار دارن. از رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه پرسیدن یا رسول الله اعرابی ها کی هستند؟ قیل یا رسول الله فمن استوت حسناته و سیئاته، در روز قیامت اگر یک انسانی هم حسناتش برابر باشه هم سیئاتش برابر باشه، هم نیکی ها هم بدی ها، این کجا میره؟ قال اولئک اصحاب الاعراف، اینها اصحاب اعراف هستند که لم يدخلوها و هم یطمعون، همونطور که قرآن میگه هنوز وارد بهشت نشدند ولی طمع دارند، طمع دارند به رحمت رب. این اصحاب اعراف اونجا نشستند، جهنمی ها را، کفار را، مشرکان را ملامت میکنند. چی میگویند؟ و بینهما حجاب، بین اصحاب النار و بین اصحاب جنه حجابی هست، پرده هست، دیواری هست، سکوی هست، نام اون سکو اعراف است. و علی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماهم، بر اعراف مردانی هستند که هر یک را با سیمایشان میشناسند. از سیما و از علامت چهره میداند که این مشرک کافر جهنمیه و اون یکی مؤمن و موحد است. بله، ابتدا با اهل بهشت مکالمه میکنند. مکالمه چیه؟ عرض سلام و عرض ادب است. و نادوا اصحاب الجنه، اصحاب اعرافی ها اهل بهشت را میکنند ان سلام علیکم، برادرانی که وارد بهشت شدید سلام بر شما. سلام بهترین دعای خیر است.
همدیگر را زیاد سلام بگوییم. این دعای مؤمن برای مؤمن پذیرفته میشه. السلام علیکم معنیش اینه که از هر آفت، از هر مصیبت، از هر ناگواری در دنیا و آخرت محفوظ باشی. یکی از ناگواری ها جهنم است، یعنی از جهنم محفوظ باشی. لذا اونها میگن سلام علیکم، از هر آفت و مصیبت در امان باشید، سالم باشید. لم يدخلوها وهم يطمعون. این جمله معترضه اصحاب اعراف را الله معرفی میکند، میفرماید خودشون وارد بهشت هنوز نشدند اما طمع دارند، امیدوارند. اما اینها رویشون را به طرف بهشتی ها میکنن، به طرف جهنم اصلا نگاه نمیکنن. از اشاره قرآن معلوم میشه که قرآن فرموده و اذا صرفت ابصارهم. طلاب میدونن صرفت صیغه مجهول است، یعنی خودشون نگاه نمیکنن، ناخودآگاه اگر چهرهشون برگردانده میشه. گاهی آدم میخواد یک کسی را نگاه نکند اما در غفلت همینطور بدون اختیار نگاه میکند. لذا الله میفرما و اذا صرفت ابصارهم، وقتی که چشمهایشان برگردانده میشه تلقاء اصحاب النار، به جانب اهل نار، به جانب جهنمی ها چی میگویند؟ قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین. بار اله ما را از این قوم ظالم قرار نده، از اینها ما را قرار نده. اصلا اون سمت و سو نگاه نمی کنه که وقت اشتباهی اون طرف نیندازن اونا را. لذا دعایشون این هست. و بعضی از جهنمی ها را می شناسند، یا انسان های معروفی هستند می شناسند، مثل فرعون و هامان و شداد و ابو جهل و ابو لهب و دیگه سرکش های دنیا در دنیا هستند، تک و توکی که سرکشی کردن، امروز هم نامشون هست. یا اینکه از سیما و از علامت می شناسند که اینها چه کاره اند، چون هر انسانی هر جرمی کرده با علامت ظاهریش معلوم میشه. لذا ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسیماهم. اصحاب اعراف ندا می کنند، صدا می زنند مردانی را که می شناسند، آن مردان را با سیمایشان، با چهرهشان می شناسند. قالوا ما اغنا عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. به آنان میگویند جمع شما هیچ نفعی به شما نداد. شما در دنیا جمعیتی داشتی، پارتی داشتی، لشکری داشتی، ارتشی داشتی، کجاست اون ارتشت؟ میشناسند اینها را، معلوم میشه اینا اصحاب انسانهای معروف هستند، انسانهای سرشناس و سرکش هستند، هم سرشناس هم سرکش و متمرد. میگن فرعون، هامان، شداد، فلان، شما در دنیا لشکر قوی داشتی، همه چیز داشتی، کجاست؟ امروز تنهایی. لذا میگوید که ما اغنا عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. جمع شما به شما فایده نداد و آنچه که شما در دنیا تکبر می کردید. در دنیا انسان با دنیا تکبر می کند، با قدرت تکبر می کند. اونی که به او می نازیدی امروز بات نیست، همراهت نیست، کجاست؟ و این مؤمنین را ببین، این فقیر فقرا را یادت هست در دنیا به اینها ریشخند می کردی، اینها را مسخره می کردی، اینها را می گفتی اینها انسانهای پست و بدبختی هستند، ببین کجا رفتن، تو کجایی؟ الله تعالی این اصحاب اعرافی ها را سبب میکنه که اونها را بیشتر زجر بدند، اونها را بیشتر بسوزند در درون. این شکنجه روحی هست که این همون فقرا دنیا بودن که ما اینها را انسانی حساب نمی کردیم، عددی حساب نمی کردیم. امروز جایگاه اونها را ببین، جایگاه ما را ببین. لذا می فرمایند اهؤلاء الذین اقسمتم لا ینالهم الله برحمه. اینها آیا نیستند همونهایی که شما سوگند می خوردید
لا ینالهم الله برحمه، خداوند اینها را مشمول رحمت نمیگرداند. ببین که امروز به آنها گفته شد ادخلوا الجنه، وارد بهشت بشید، لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون، هیچ خوفی نیست بر شما و نه اینکه شما غمگین میشید درباره آینده. برای آینده تون هم هیچ غمی ندارید، برای همیشه جایتون راحته. لذا به اونها میگویم، به سرکشان میگویم ببین مؤمنان چه بردی کردند، شما کجا واقع شدید، کجا افتادید. این دو مکالمه، اولین مکالمه مال اهل بهشت بود، دومی مال اصحاب اعراف بود، سومین مکالمه مال اهل جهنم است. جهنمی ها هم اونجا تقاضای میکنند از بهشتی ها. سبحان الله. و نادا اصحاب النار اصحاب الجنه، اهل آتش ندا میکنند، صدا میزنند اصحاب الجنه، اصحاب بهشت را. از اونها میگه ما از شما یه خواسته ای داریم. چیه خواسته؟ ان افیضوا علینا من الماء، بر ما بریزید مقداری از آبی که شما دارید. اینجا ما از تشنگی مردیم، کمی آب به ما بدید. او مما رزقکم الله، یا از اون رزقی که الله به شما داده. اینجا از بس که سخته مجبور میشم متوسل میشم به اهل بهشت، شما به داد ما برسید، مقداری آب، مقداری نان. قالوا ان الله حرمهما على الكافرین، اهل بهشت میگه ما اجازه نداریم، اینها را الله حرام قرار داده بر کافرین. این هر دو را، هم رزق را هم آب را، اینا بر شما حرام هستند. کافرین کیند؟ کافرین را الله معرفی میکند. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، کافرین آنهایی هستند که دین خودشان را لهو و لعب قرار دادند، دین را بازیچه دست قرار دادند، هر چی که دلشون میخواست دین را همون شکلی در آوردند. خیلی ها هستند که دین را طبق هوای نفس در میارند. دین نباید تابع ما باشد، تابع هوای نفس باشد، ما باید تابع دین باشیم. لذا اینها هر رسمی درست کردن، گفتن دین همینه. خیلی از افراد در دین، بعضی اشارات بکنم که باید بفهمیم، خیلی از افراد در دین دکان درست کردند، مغازه درست کردند، از این طریق میخواهند به نوایی برسند. لذا چیزهایی که در دین نیست اینها را درست میکنن، رسوماتی درست میکنن، پخت و پزی. به وقت مردن میگه روز سوم یک خرج بده، روز هفتم یکی بده، روز چهلم یکی بده، هر سال بده. همه وقتی که بدن دیگه همیشه این دراوی شکمشون سیره. این دین لهو و لعب، بازیچه. تبدیل کردن به چی؟ به هوای نفس، هر چی که دل ما بخواهد. خیلی ها هستند که میگویند هر چی گناه میکنی، هر چی معصیت میکنی بکن، فقط در سال یک روز دو روز. مثل بعضی مسیحیان میگن فقط در سال روز کریسمس بیا و در کلیسا و اینجا معذرت خواهی بکن، معذرت خواهی بکن، دیگه همه یک پرونده پاک میشه، گناهت بخشوده میشه. لذا بعضی از ما هستیم که میگیم در دین هر چی میکنی بکن، فقط این ایام رمضان مثلا، ایام محرم مثلا، بیایید این اعمال را انجام بدید، بعد از اون معافید. این بازیچه هست. دین را ما بازیچه قرار دادیم مطابق هوای نفسمون، یعنی هر چی میخوای بکن، فقط این ایام استثناء. لذا اینها هستند که دین را لهو و لعب، بدعت همینه، خرافات همینه که ما در دین از خود ایجاد کنیم. نه، دین را باید از قرآن بگیریم، از قانون خدا، از کلام رب بگیریم.
لذا الله می فرماید الذین اتخذوا دینهم لهوا و لعبا، آنانی که دین را لهو و لعب قرار دادن. و غرتهم الحیات الدنیا، چی چیزی اونها را فریب داد؟ زندگی دنیا. فقط مراسمی درست کردن که در اون مراسم شکم آباده، دیگه خبری از طاعت و بندگی نیست، خبری از عبادت نیست. این غرتهم الحیات الدنیا همینه. لذا الله می فرماید اینهایی که اینگونه کردن با دین ما، فالیوم ننساهم کما نسوا لقاء یومهم هذا، امروز ما آنها را فراموش میکنیم همان گونه که آنها این روز ما را فراموش کردند. فراموش میکنیم به معنی اینکه تحویل نمیگیریم، توجه نمیکنیم، همونطور که اونها در دنیا قرآن را توجه نمی کردند، احکام را توجه نمی کردند، ما هم اونها را توجه نمی کنیم. بله، و ما کانوا بآیاتنا یجحدون، به سبب اینکه نسبت به آیات ما منکر بودند. آیات الهی بیانگر عقاید صحیح است، بیانگر ایمان صحیح است. آیات میگه در عبادت نباید غیر از خدا کسی را پرستش کرد، در دعا و ندا نباید به غیر از خدا از کسی استمداد کرد، از کسی طلبید. ولی اونها اینها را انکار میکردن، میگفتن نه ما نتیجه گرفتیم، ما رفتیم کلیسا نتیجه گرفتیم، رفتیم فلان قبرستان نتیجه گرفتیم، فلان بت نتیجه گرفتیم. داستان در مقابل آیات. لذا الله می فرماید آیات ما را منکر بودن، امروز ما تحویلشون نمیگیریم. صدق الله العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل